امروز باید خیلی واضح با ویدا حرف بزنم. بهش میگم که مامانم بالاخره راضی شده، فقط اون باید زودتر عشق منو قبول کنه و بله رو بگه. اینجوری مامانم با گل و شیرینی میره خونه‌شون. آره قبول نمی کنم. چرا قبول نمی کنی؟ عشق راه خودشو پیدا میکنه. چرا؟ مگه این زوریه؟ اگه کسی واقعا عاشق باشه میتونه یه خورده واسه عشقش زورگویی هم بکنه. ببین دانیال میاد، اونم با یه شاخه گل که تو دستشه و اینجوری بهت میگه که دوستت دارم ویدا. با من ازدواج میکنی؟ دانیال تو کی اومدی؟ همین الان اومدم، من نمیدونستم. من داشتم به ویدا این شاخه گلو میدادم. عزیزم تو خیلی خوششانسی. به تبریک میگم اسکندر، موفق بشی. چی شده؟ نکنه در موردمون دچار سوء تفاهم شدی؟ این شاخه گلو از طرف تو داشتم به ویدا میدادم که ببینه دانیال اینطوری شاخه گل میاره و ازت خواستگاری میکنه. من از طرف من دادی بیاری؟ ببخشید ویدا میخوام. نکنه میخوای اینجا وایسی؟ برو ازش خواستگاری کن، بدو. ویدا صبر کن. ویدا چرا این کارو میکنین؟ تا کی میخواین اذیتم کنین؟ از من چی میخواین؟ نه من نمیخوام اذیتت کنم. تو اشتباه متوجه شدی. اشتباه نفهمیدم، شما اشتباه میکنین. چی فکر کردین؟ که اگه شما مامانتون یا آیزا رو بفرستین خونمون خواستگاری یا از طرف دکتر اسکندر این پیامای عاشقانه کثیفو بفرستین، من تحت تاثیر قرار میگیرم و قبول میکنم؟ لطفاً به عشق پاک من نگو کثیف. لطفاً این کارو نکن. من به عشق توهین نکردم. ببین دانیال، شما واقعاً آدم خوبی هستین و اینقدر فهمیده هستین که میدونین این احساسو نمیتونین به زور به یکی دیگه تحمیل کنین و یا اونو مجبورش کنین. نه من عشقمو به زور تحمیل نمی کنم. نمیخوام بهتون فشار بیارم. کارای اسکندر و آیزا به خودشون ربط داره. اونا دوستای نزدیک منن، احساساتمو درک میکنن، میخوان کمکم کنن. ولی اگه شما از من خوشتون نمیاد باشه، متاسفم. دیگه مزاحمتون نمیشم. ببینین، هدفم اذیت کردنتون نبود. شما دل آدمو میشکنین، بعد اینجوری حرف میزنین، دردش کم نمیشه. لطفاً سعی کنین حرفمو بفهمین. من مجبورم، چون نمیتونم عشق کسی رو حس کنم و نه قبولش کنم. شما لطفاً با این کاراتون نه منو اذیت کنین و نه خجالت زدم کنین. ولی اگه عشقم تونست تو دلتون جا پیدا کنه و بهتون حس نزدیک شدن بده چی؟ ها؟ اون وقت منو عشقمو قبول میکنی خانم ویدا؟ این ممکن نیست. اگه شد چی ها؟ اون وقت مخالفت نمیکنین؟ میدونم که نمیکنین. من با تمام وجود منتظر اون لحظه میمونم.